الرحمن الرحیم. سلام عرض ادب بر محضر مدیر صاحب محترم، استادان گرامی و شما شاگردان عزیز. این شعر را درباره هدف آماده کرده میخوام به خوانش بگیرم. با هدف هر راهی هموار است، در دل شب اگر چراغی داری، به هر رس از یادی که راه میسپاری، چشم به افق دلت پر امید. راهی شوی گرچه راه پر پیچ پیچید، هدف چراغ است در مسیر تار. بی هدف دنیا شود بیقرار، هر که بداند چی میخواهد از جهان، می سازد از سنگ کاخ بلند و جوان. کسی که هر روز نقشه کشید، در دلش آتشی از امید برکشید، پیش می رود گر خسته دل، اما نمی ایستد حتی در دل. هدف باشد خستگی بی معناست، با برنامه سختی ها آسان است. جهان در دستان کسی که با باور و عزم سازد آینده به نقص. تشکر. سازی زیبای شما.